این پیرمرد 87 سال مجرد بوده، اصلا قصدش این نبوده کلا ازدواج کنه. یکی از فامیلای نزدیکش یعنی برادرش بهش گفته که بس دیگه، تا کی میخوای مجرد بمونی؟ تو باید زن بگیری، فردا سکته میکنی میفتی رو رخت خواب. من نمیتونم با خانوادم بیام اینجا بلندت کنم ببرم حموم دستشویی فلان. یه زن بگیر که حداقل اینجا یه چای جلوت بذاره، من تا کی بیام بیفتم دنبالت؟ این پیرمرد تن به ازدواج میده، ازدواج میکنه و در سن 88 سالگی، یه سال بعدش صاحب فرزند پسر میشه. بعد از 6 ماه بعد از اونم میگه ای کاش من زودتر ازدواج میکردم، من اگر میدونستم طعم این زندگی کردن چیه، میدونستم چقدر این پسر به من روحیه و انگیزه میده، زودتر ازدواج میکردم. و در آخر حاجی من یه خورده به خودم امیدوار شدم، دمت گرم. این سیمم یکی از رفیقام از دانمارک 2-3 کیلو واسم فرستاده، بس حالا مجردیم.